سلام علیکم و رحمت الله. انشالله صحتمند باشین. ایزا ما در جریان درس هستیم. خب همیشه قبل از اینکه صنف‌های تفسیر شروع بشه استاد همکار از شاگردا میپرسن سوالات را و حال هم در جریان پرسش سوالات هستن که سوالات را میپرسن. انشالله که ما حال به صنف هستیم، میخواییم که داخل شویم و از شاگردا سوالات را بپرسیم که شما ایزام در جریان باشین و ببینید که روش درس ما چه رقم هست و چطور شاگردا تونستن در طول این مدت بسیار بسیار کم اینقدر الحمدلله و لطف الله متعال ما که گفته بودیم در مدت 8 ماه 9 ماه کامل قرآن را برشان با ترجمه و تفسیر درس میتیم. عالی شاگردایی هستن که تایمشان فکر بکنین شما که زیاد نمیشه، حدود شاید 3 ماه بشه از اینها. ما هم که هنوز تکمیل نشده، فکر کنم 2.5 ماه الا 3 ماه میشه اصلا بشن. الحمدلله با پاره 5 رسیدن اینها و سوره نساء را تمام میکنیم و میریم بعد انشاءالله به سوره های بعدی. خیلی عالی هست. الحمدلله روش تدریس ما تدریس کلمه‌ای هست، کلمه به کلمه تدریس میکنیم با ترجمه و همچنین تفسیرش. ما میرم داخل صنف که انشاءالله ایزا ببینن که ما چگونه از شاگردان میپرسیم و چطور شاگردان به سوالاتشون پاسخ میتن. شما گوش باشین 1 دقیقه. خب ایزا اگر شما هم میخواین ترجمه و تفسیر قرآن را یاد بگیرین با روشی که ما تدریس میکنیم به لطف الله متعال به بهترین شکل شما میتونین ترجمه و تفسیر قرآن را یاد بگیرین. مدتش خیلی کوتاه هست. هر لکچر درسی ما حدود 40 دقیقه هست. در هفته 5 روز شما درس می داشته باشین و در این 5 روزی که درس می داشته باشین هر روزش حدود 1 لکچر که 40 دقیقه میشه شما باید بگیرین و 1 لکچری که میگیرین بسیار ساده و روش های بسیار عالی استاد همکارم که هست همکاری میکنه و سوالات شما جواب میده و پرسش و پاسخ صورت میگیره و اینا صنف های گروهی هستن که در صنف های گروهی ما حدود 15 نفر نهایتش گنجایش داره، از او بیشتر نمیگیریم شاگرداره و در صنف های خصوصی هم میتونه حدود 2 نفر 4 نفر تا 5 نفر به صورت خصوصی صنف بگیرن یا با ما یا با یکی از اساتیدی که با دانشگاه فارس همکاری دارن. اگر شما میخواین انشاءالله عضوی دانشگاه باشین حتما به شما راسته پیام بگذارین یا هم بر ما ایمیل بکنین در تایم مورد نظرتون. تایم های مختلف اروپا و آمریکا یا آسیا اصلا تفاوتی نداره. انشاءالله تا حد امکان ما تلاش میکنیم تا ایزا از فهم و درک آیات قرآن آگاه شوند و اگر شما آیات قرآن را بفهمین معنیش را و درکش کرده بتونین انشاءالله به خیلی چیزها میتونین برسین و خیلی از مشکلات در زندگی شما حل خواهد شد. ما براتون وعده میتونم که اگر شما قرآن را بفهمین یک دنیای جدید و یک در بسیار بسیار بزرگ و زیبا مقابل شما باز خواهد شد. حتما کانال ما را داشته باشین. بعد ویدئوی آموزشی از سلسله درس‌های ترجمه و تفسیرم به شما کمک کننده هست تا ایده های جذابتر و زیباتر به زندگی پیدا بکنین و بتونین انشالله درست و زیبا زندگی بکنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاضرین بسیار جواب نصیب میکنم. سلامت باشین برادر شبکار. سلام علیکم و رحمت الله. شب هم بخیر. علیکم السلام استاد. بگذارین که من انشاءالله یک چند تا سوال میپرسم. خب فکر بکنم تایی 55 سوره نساء بود، درست؟
آیه 55 سوره نساء را ما خوانده بودیم. بله استاد، در این قسمت بود. خب آیه 47 یا ایها الذین اوتوا الکتاب. تصمیم زاده شما بخونین. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین، ای کسانی که اوتو داده شده است کتاب آسمانی، آمنو که ایمان بیارید بما با آنچه که نزلنا فرو فرستادیم، مصدقا در حالی که تصدیق کننده است، لما معکم چیزی است که با شما است، من قبل پیش از آن که ان نطمس محو کنیم وجوها چهره های را فنردوها آنگاه که یعنی برگردانیم آنها را علی ادبارها به پشت سرشان، او نلعنهم یا هم آنها را لعنت کنیم، کما چنان که لعنت کردیم اصحاب السبت یاران یا اصحاب السبت را یعنی شنبه را، و کان امر الله مفعولا و بوده است فرمان الله متعال مفعولا یعنی انجام شده و فعل شده. یعنی این خطاب به اهل کتاب است که اینا کتابشان را تحریف کردن و همچنان که اینا بوجود است که کتاب خود تحریف کردن، این یعنی به اینا فکر میشن که هم کتابتان تحریف شده و هم شما باید که قرآن که یعنی کتاب جدید است و همچنان قرآن که هست یعنی تصدیق کننده امی کتاب شما همچنان هست. شما باید به این کتاب ایمان بیاورید. آفرین خیلی هم عالی، خیلی هم عالی. رمضانی یک گناه بود که الله متعال او را نمی بخشید و تمام گناهان را می بخشید. کدام آیه هست و کدام گناه؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام. من مثلا شرک میکنه، خدا شریک میاره. آفرین. شرک را الله متعال گفت که نمی بخشد. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک. الله متعال آنچه کسی که شرک میکنه چه نمی بخشد و مادون یا غیر از او را می بخشد. آیه 48 بود. آیه 48 سوره نساء. بله. چند تا صفت سیئه داشتیم، صفت بد داشتیم، چند دانه در درس گذشته خواندیم. او صفات سیئه چی بود؟ صفات بد یک شرک به خداوند بود، یک قبول مثلا قرآن قبول نمیکرد، کسی که مثلا دروغ مثلا میگو، مثلا تکذیب میکرد قرآن پیغمبر همچنین سال امضا مثل نه. ببینید در اول درس گذشته کسی میتونه پاسخ بده. چند تا صفت سیئه را گفتیم که بحث هم کردیم. در کل ما 10 دانه صفت سیئه یا صفت بد داریم که 10 صفت را باید به صفت نیک و اعلی تبدیل کنیم. اما صفات سیئه چی بودن؟ استاد اجازه است؟ بله بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. در درس گذشته در اولی درس یعنی صفتی سیئه گفت نه؟ در اول درس یعنی تقریبا 9 صفت یا 10 صفت داشتیم که اونا میشه صفت‌های نیکی، ما میتونستیم اونا به نیک تبدیل بکنیم.